دوستان عزیزم سلام، بخشی هستم، محقق سبک زندگی سالم و تکنولوژیست جراحی و در این ویدیو قصد دارم 14 تا علامت دیابت رو که شب هنگام بروز میکنه باهاتون در میون بگذارم. مورد 9 و 10 بسیار مهم هستند. لطفا تا پایان ویدیو با من همراه باشید تا با تمام این علائم آشنا بشید. دیابت علائم زیادی داره که قطعاً قصد داره چیزهایی رو بهمون بگه. مهم هست که بهشون توجه کنید چون خیلی از افراد این علائم رو نادیده میگیرن و در نهایت آسیب بیشتری به اندام‌ها به خصوص کلیه‌ها و چشم‌هاشون وارد میشه. یکی از این نشانه‌ها بیدار شدن‌های مکرر از خواب هست برای ادرار کردن. اسناکچوری میگن. وقتی قند خون زیاد باشه و کلیه‌ها وظیفه فیلتر کردن این خون رو دارن، بدن به طور طبیعی سعی میکنه از شر قند زیادی رها بشه. چون قند زیاد سمی هست، هر جا که قند باشه آب هم همونجا میره. پس وقتی بدن شما تلاش میکنه قند رو از بین ببره، مایعات بدن رو هم همراه اون از بین میبره که در نهایت باعث کم آبی بدنمون میشه. افرادی هستن که حتی 7-8 بار در طی شب برای ادرار کردن از خواب بیدار میشن و این علامت خیلی خطرناک هستش. باید حتما بهش توجه زیادی داشته باشیم. یکی از نشونه‌های دیگه تشنگی بیش از حد هستش. طبق اتفاقی که گفتیم تکرر ادرار و ادرار زیادی که افراد دیابتیک دارن، پس بدن دچار کم آبی میشه. پس مدام نیاز به آبرسانی بدن داریم. وقتی قند بالایی دارید و همچنان آب میخورید، بدن به طور طبیعی نمک رو حفظ میکنه که این مورد هم باعث میشه که به آب بیشتری مجددا نیاز داشته باشید. بنابراین این چرخه ناقص ادامه پیدا میکنه به نیاز به آب و رفتن به دستشویی. مدام داره تکرار میشه. شما مدام میرید دستشویی و ادرار میکنید، مواد معدنی مهمی مثل پتاسیم، منیزیم و کلسیم هم از بدنتون دفع میشه. نشونه بعدی سندرم پای بیقرار هست. دلیلش اینه که وقتی قند زیاد دارید در بدنتون، ویتامین B1 بدنتون کم میشه و کاهش این ویتامین باعث تجمع اسید لاکتیک در ماهیچه‌ها میشه و ماهیچه‌ها اکسیژن کافی دریافت نمی‌کنند، در نتیجه بسیار هم خسته میشن. بیشتر اسید لاکتیک در شب هنگام در ماهیچه‌ها جمع میشه و باعث بیقراری در اندام‌های پا میشه. بنابراین در قسمت‌های از پاتون اکسیژن وجود نداره و در نتیجه پاها شروع به درد گرفتن میکنند. دلیل دیگه این امر در پاها این هست که منیزیم بدنتون کم میشه. تقریباً در افرادی که قند خون بالایی دارن همیشه دیده میشه. بدون منیزیم عضلات احساس آرامش ندارند. بنابراین افرادی که کربوهیدرات و قندهای تصفیه شده زیاد مصرف میکنن دچار کمبود ویتامین B1 و ماده معدنی منیزیم میشن. اگه این افراد شروع به مصرف ویتامین B1 بکنن، باز هم از شر این درد پا خلاص نمیشن تا زمانی که قند اضافی رو در بدنشون از بین ببرن. نشونه بعدی دیابت تعریق بیش از حد در شب هستش. این تعریق میتونه بیشتر در قسمت صورت، گردن و یا قسمت‌های بالایی بدن باشه، ولی با گر گرفتگی یا استی که خیلی متفاوت هستش. در این حالت فرد شبها بدون هیچ دلیلی عرق میکنه. شاید ممکنه هوا گرم هم نباشه، هوای اطراف، ولی خب گرم میشه و عرق میکنه چون قند زیاد باعث میشه بدن در حالت جنگ و گریز قرار بگیره و سیستم سمپاتیک فعالتر میشه. بخشی از عملکرد سیستم عصبی هست. زمانی اتفاق میفته که آدرنالین در بدن فرد ترشح شده و فرد شروع به عرق ریختن بیشتر میکنه برای جبران. یعنی وقتی که بدن دچار استرس میشه، این مکانیزم فعال میشه. وقتی بدن فردی قند زیادی داره، همون حالت استرس براش شبیه سازی میشه که تحریق زیاد رو باعث میشه. نشونه بعدی آپنه خواب یا همون قطع شدن تنفس هستش. وضعیتی است که شما در بدن اکسیژن کافی ندارید چون انسداد هوا در پشت گلو و سینوس ها وجود داره و از علائم کلاسیک دیابت هستش که معمولا به دلیل انسولین زیاد رخ میده. انسولین زیاد چیزی به نام مقاومت به انسولین رو ایجاد میکنه که پزشکان هم کمتر بهش توجه میکنن. در حالت انسولین زیاد بدن سعی میکنه که شما رو در برابر سموم بیش از حد گلوکوز یا قند محافظت بکنه و اینقدر انسولین ترشح میشه که بدن نسبت به مقاومت پیدا میکنه، در نتیجه باعث گرفتگی گلو در هنگام خواب میشه. اما نشونه بعدی مربوط به هایپوگلایسمی قند خون پایین هست. چون بدن میخواد قند خون رو اضافیش رو خارج بکنه، با انسولین هم انجام میده. قبلا هم اشاره کردیم انسولین بالا میره و سعی میکنه قند خون شما رو پایین بیاره. بنابراین یکی از نشانه‌ها این هست که
نصف شب با قند خون پایین از خواب بیدار بشید و اصلا میگید قندم افتاده. یکی از مشکلات بزرگ این اتفاق فعال شدن آدرنالین هستش. پس بنابراین شما در حالت استرس از خواب بیدار میشید. همینطور هورمون کورتیزول در این حالت فعال میشه. میدونید بین ساعت 2 تا 3 نیم شب که خواب شبانه‌تون به هم میرسه، هورمون کورتیزول که بیشتر ترشح بشه قند خون رو ناخودآگاه خودش بالا میبره. پس در نتیجه باید شما رژیم غذاییتون رو بهش توجه بکنید که کربوهیدرات رو کمتر مصرف بکنید. نشونه بعدی تأخیر در خواب یا بیخواب شدن هستش. چون سطوح بالای قند باعث تأخیر در ترشح ملاتونین میشه. ملاتونین هورمون خواب هست. شما دراز میکشید که بخوابید و اما نمیتونید. علائم بعدی شامل رفلاکس معده هست. وقتی قند خون بالا هست روی سیستم عصبی خودمختارتون تاثیر میگذاره. در نتیجه دریچه های بالای معده رو کنترل میکنه. در نتیجه با قند زیاد کنترل این قسمت دچار اختلال میشه. نتیجه رفلاکس معده رخ میده. پس همونطور که گفتیم رژیم کم کربوهیدرات کتوژنیک استفاده کردن و همچنین کم کردن وعده‌های غذایی هست. صبحانه و نهار میل بکنید. باعث میشه کالری های زیاد رو در بخش اول روز دریافت بکنید، نه در انتهای شب. در نتیجه دیر غذا خوردن میدونید باعث کند شدن سیستم شما میشه و ما میخوایم که این مشکل برطرف بشه. اما نشونه بعدی دیابت کابوس یا رویاهای بسیار واضح شبانه هستش. رویاهایی که در شب میبینیم معمولا به مشکل در انتقال دهنده‌های عصبی مربوط میشه. دلیل این خوابهای وحشتناک اینه که به شدت بر اثر قند زیاد دچار کمبود ویتامین B1 میشیم. مصرف کربوهیدرات‌های زیاد و دیابت دو عاملی که باعث کمبود ویتامین B1 در بدن میشن هستن. نشونه بعدی دیابت در شب فشار خون بالا هست. بدن به طور معمول در حین خواب فشار و نبض رو کاهش میده. اما وقتی قند خونمون بالا هست و دیابت داریم این اتفاق برعکس میشه و افزایش پیدا میکنه. فشار خونمون میره بالا. ممکن هست متوجه فشار خون بالا در شب نشیم، اما یکی از اثراتش این هست که نمیتونیم بخوابیم. علامت بعدی تپش قلب در هنگام خوابیدن هست و همچنین در نیمه های شب. در درجه اول این مورد به دلیل کمبود الکترولیت هایی مثل پتاسیم و منیزیم مربوط میشه که میتونید از مکمل های منیزیم و پتاسیم استفاده بکنید تا دچار مشکل نشید. نشونه بعدی دندان قروچی کردن هست. نشونه‌ای که شاید بهش فکر نکرده باشید مربوط به سیستم عصبی خودکار فرد میشه. فرد رو در حالت استرس در هنگام خواب قرار میده، چون عضلات فک فعال میشن و فرد در خواب دندونها رو به هم دیگه فشار میده. اصطلاحاً دندان قروچه داره. این استرس توسط سیستم عصبی به دلیل قند زیاد خون هست و ایجاد میشه. نشونه بعدی که تقریبا به نشونه قبلی شبیه هست گرفتگی در ساق پاها هست در شب هنگام. به دلیل کمبود منیزیم هست که رخ میده. قند خون زیاده، منیزیم کم میشه و در نتیجه منیزیم کافی نداره بدنمون، کلسیم شروع به تجمع در داخل سلول ها میشه و گرفتگی عضلات بروز میکنه در نتیجه کاهش منیزیم و افزایش کلسیم در عضلات. اما آخرین علامت سردرد هنگام بیدار شدن از خوابه. یکی از دلایل این سردرد کم آبی بدنه. به دلیل قند زیاد بدن مغز به مایعات کافی برای جلوگیری از درد و فشار نیاز داره. بدونید که فقط نوشیدن آب برای هیدراتی کردن بدن کافی نیست. باید قند خون رو تنظیم بکنید و الکترولیت هایی مثل منیزیم و پتاسیم رو هم به اندازه کافی مصرف بکنید. دوستان عزیزم ممنون از اینکه تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفا مراقب سلامتیتون باشید. اگر ویدیو براتون مفید بوده کلمه مفید رو برام کامنت بکنید و با لایک و سابسکرایبتون ما رو حمایت بکنید. همیشه مراقب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.